تو این سوال یه المان داده شده که تحت تنش 32 مگاپاسکال فشاری و 75 مگاپاسکال برشی قرار میگیره. صورت سوال میگه اگر که تنش تحملی این جنس این المان که از آلومینیوم هست در کشش 80 مگاپاسکال و در فشار 200 مگاپاسکال باشه، تعیین کنید که این المان آیا شکسته میشه یا سالم باقی میمونه. خب برای اینکه المان رو تحلیل بکنیم، این المان سیگمای X رو مقدارش هست 32 مگاپاسکال براش، سیگمای Y رو داریم 0 و تاو XY رو داریم 75 مگاپاسکال. خب برای این المان بیایم با یک مقدار تنش های ماکسیموم و مینیمومش رو پیدا میکنیم. اگر برای المان من بیام و سیگمای اوریج رو پیدا بکنم، سیگمای اوریج میشه منهای رابطش رو بنویسم، سیگمای X به اضافه سیگمای Y دوم، یعنی میشه منهای 32 تقسیم بر 2 منهای 0. سیگمای Y 0 هست، میشه منهای 16. شعاع دایره مر رو براش پیدا بکنم یا تنش برشی ماکسیموم رو، R میشه رادیکال سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 به اضافه تاو XY به توان 2 که میشه رادیکال سیگمای X رو داریم منهای 16 سیگمای Y 0 هست به اضافه تاو XY 70 سیگمای X رو داریم 32 منهای 32 تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه 75 به توان 2. مقدار تاو ماکس یا شعاع دایره مر می شود 76 ممیز 7 مگا پاسکال. این تاو ماکس هست. خب میتونیم سیگمای آ رو برای این المان به دست بیاریم. سیگمای آ میشه سیگمای اوریج به اضافه آر. سیگمای اوریج منهای 16 هست. آر شعاع رو هم داریم 76 و 7 که مقدارش میشه 60 ممیز 7 و سیگمای بی رو میتونیم پیدا بکنیم که میشه سیگمای اوریج منهای آر، یعنی میشه منهای 16 منهای 76 و 7 که مقدارش میشه منهای 92 ممیز 7 مگاپاسکال. خب حالا برای این شکل، برای این المان، چون تنش مجازش توی کشش 80 هست و توی فشار 200، اگر من بخوام شکل تحمل این جنس رو ترسیم بکنم، به این شکل ترسیم میشه. نقاط 80 و 200 اینجا رو فرض میکنیم 80 باشه، اینجا هم 80. پس ما یک مربع تقریبا اینجا داریم دو تا زل رو. 200 هم توی فشار اینجاها در نظر بگیریم، اینها هم 200 هستن، این هم 80. پس این هم مربع این سمت و معیار برشش به این شکل ترسیم میشه. خب معادله این خط رو اگر ترسیم بکنیم، معادله این خط میشه سیگمای آ به اس یو تی به منهای سیگمای بی به اس یو سی مساویه با 1. اگر مقادیر تنش رو جایگذاری کنم تو این عبارت، سیگمای آ رو داریم 60 ممیز 7 اس یو تی رو برای کشش داریم 80 منهای سیگمای بی رو دارم 92 و 7 منهای 92 و 7 یو سی رو داریم 200. این مقدار رو اگر حساب بکنیم، مقدارش میشه 1 ممیز 22 که بزرگتر از 1 شد. قرار بود 1 بشه، حد شکستمون 1، این بزرگتر از 1 شد. یعنی نقطه‌ای که ما برای این المان داریم میفته خارج این خط تنشش و این باعث میشه که این المان بشکنه عملا. پس جواب مسئله که میگه وضعیت این المان رو تعیین کنین، شکست برای این المان اتفاق میفته.